گفتار سوم فصل چهارم زیستشناسی دهم رو با هم دیگه بررسی میکنیم، مربوط به چاپ 1404 و مبحث خون در انسان. ما در این گفتار اولا اهمیت‌های دستگاه گردش مواد رو متوجه میشیم، اهمیت‌های خون رو یعنی کاربردهای خون رو برای بدن انسان متوجه میشیم. دو بخش اصلی خون رو میخونیم، یعنی پلاسما و بخش سلولی. میخونیم که پلاسما چه بخش‌های مهمی داره، از چی تشکیل شده. پروتئین‌های پلاسما رو بررسی میکنیم، بعد از اون بخش سلولی رو بررسی میکنیم، ویژگی این سلول ها رو متوجه میشیم که اینها چه ویژگی هایی دارن و چه تفاوت هایی با هم دیگه دارن. بعد از اون میریم سراغ تولید سلول های خونی، براتون توضیح میدیم در جنین و افراد بزرگسال. در مورد هماتوکریت براتون صحبت میکنیم. در مورد تولید گلوبول های قرمز و گلوبول های سفید براتون صحبت میکنیم، نقش ویتامین ها در تولید گلوبول قرمز و تنظیم تولید گویچه های قرمز، اینکه هورمون اریتروپویتین چیه و چیکار میکنه و از کجا ترشح میشه و روی کجا اثر میگذاره. این فعالیت هم براتون بررسی میکنیم و ویژگی هر یک از این سلول ها، و در آخر در مورد فرایند انعقاد خون یعنی لخته بستن خون براتون صحبت میکنیم و این نمودار رو کامل براتون توضیح میدیم. خب برمیگردیم به ابتدای گفتار. گفته خون نوعی بافت پیوندیه و بافت پیوندی سلول داره و ماده زمینه‌ای داره. گفته خون نوعی بافت پیوندی است که به طور منظم و یک طرفه در رگ‌های خونی جریان دارد. پس خون در انسان در رگ‌های خونیه، در حالت عادی از رگ‌های خونی بیرون نمیاد. اون مایع میان بافت، وقتی پلاسمای خون که بیرون بیاد بهش میگن مایع میان بافتی، نمیگن خون. حالا این خونی که در رگ‌ها جریان داره شامل دو بخش اصلیه، شامل دو بخشه. پلاسما یا همون خوناب که حالت مایع داره و ماده زمینه خونه، و بخش سلولی که شامل گویچه های قرمز، گویچه های سفید و پلاکت ها میشه. پس یاخته های بافت پیوندی خون سه دسته است: گویچه قرمز، گویچه سفید و پلاکت. گلوبول قرمز، گلوبول سفید، پلاکت. خون تنها بافت پیوندیه که چند نوع سلول مختلف داره. این به عنوان نکته بنویسید. پس اون بافت پیوندی که چند نوع سلول مختلف داره بهش میگن خون. ما اینجا از یه نفر خون گرفتیم. حالا این تنابی که دور دست میبینید معمولا دور بازو میبندن، بهش میگن گارو. خون رو میگیرن از دست، معمولا از رگ‌های قسمت آرنج خون میگیرن. حالا اینجا از ساعد خون گرفته و این خون رو داخل لوله آزمایش میریزن، سانتریفیوژ میکنن. سانتریفیوژ یک دستگاهیه که لوله ها رو میچرخونه. حالا این سانتریفیوژ مخصوص لوله است. ما انواع اقسام سانتریفیوژ داریم. این سانتریفیوژی که اینجا میبینید مخصوص این کاره، یعنی سانتریفیوژ مخصوص گرداندن لوله آزمایشگاهی زیست شناسی، مخصوص این کاره. و وقتی که سانتریفیوژ انجام میشه، به خاطر نیروی گریز از مرکز یاخته های خونی در ته لوله تجمع پیدا میکنن، میشه بخش یاخته‌ای و بالا هم خونابه دیگه، ماده زمینه‌ای همون پلاسماه. حالا اینجا نوشته اسم دیگه خوناب میشه پلاسما. گفته اگر مقداری از خون رو سانتریفیوژ کنیم، دو بخش خون از همدیگه جدا میشه. میتوان درصد هر کدام را مشخص کرد. معمولا در هر فرد سالم و بالغ 55% حجم خون رو پلاسما تشکیل داده و 45% رو بخش یاخته‌ای. پس تقریباً بیشتر خون رو پلاسما تشکیل داده و تقریباً کمتر خون رو بخش یاخته‌ای. 5% بیشتر، اونم 5% کمتره، فقط 5%. این 55% اون 45%. زیاد هم با هم تفاوت ندارن، فقط 5% تفاوتشونه، 10% تفاوتشونه. معذرت میخوام گفتم 5%، 10% تفاوتشونه. 55 منهای 45 میشه 10.
خب گفته از کارهای خون خب خون چه وظایفی داره؟ الان براتون توضیح میدم. خب انتقال گازهای تنفسی رو که خوندیم، انتقال مواد مغذی هم که کاملا مشخصه، داخل فصل دستگاه گوارش خوندیم که اینا جذب خون میشن، منتقل میشن. این از این انتقال مواد مغذی، انتقال اکسیژن و دی اکسید کربن، یعنی گازهای تنفسی. حالا هورمون ها به درون خون میریزن، همه ی هورمون ها میریزن توی خون. مثلا سکرتین و گاسترین یادتون میاد گفتم اینا به درون خون میریزن، هورمون هستن به درون خون میریزن. هورمون ها که پیک شیمیایی هستن، پیامن. و مواد دیگر مثلا اوره که ماده دفعیه، یا مثلا یون ها، مثلا یون سدیم. اینا گفته خون ارتباط شیمیایی بین یاخته های بدن را امکان پذیر می سازد. منظورش همون هورموناست، پیام های شیمیایی. خب حالا ما بیکربنات و یون هیدروژن هم خوندیم قبلا، پس یون ها مثل سدیم و بیکربنات و یون هیدروژن و اینا هم در نظر داشته باشید. بوده خون ارتباط شیمیایی بین یافته‌های بدن را امکان پذیر می‌سازد، یعنی همون انتقال هورمون ها. وظیفه بعدیش چیه؟ وظیفه بعدیش تنظیم دمای بدن و یکسان کردن دما در نواحی مختلف بدنه. چطور؟ الان براتون توضیح میدم. ببینید در قسمت‌های مختلف بدن ما دمای مختلفی داریم، یعنی اندام‌های بدن و سلول‌های بدن دمای مختلفی، یعنی حرارت مختلفی تولید میکنن، میزان گرمای مختلفی تولید میکنن. مثلا کبد داغ‌ترین قسمت بدنه. چرا؟ چون کبد محل تشکیل پیوندها و شکستن پیوندهاست، پیوندهای شیمیایی. حالا وقتی که پیوندهای شیمیایی شکسته میشن، یه بخشیش اتلاف میشه که باعث گرم شدن کبد میشه. و اگه کبد بخواد پیوند شیمیایی تشکیل بده، نیازمند انرژیه. این انرژی از کجا به دست میاره؟ از شکستن سایر پیوندهای دیگه، سایر مولکولهای دیگه. برای مثلا گلوکوز میشکنه، انرژی به دست میاره دیگه. اونجا هم یه مقداری انرژی اتلاف میشه. پس کبد به این دلیل داغ‌ترین قسمت بدنه. این از این. حالا چه اتفاقی میفته وقتی که خون از کبد عبور میکنه، داغ میشه و به قسمت‌های دیگه بدن میره؟ این گرما رو با خودش منتقل میکنه. پس گردش خون باعث میشه که گرمای قسمت‌های مختلف بدن منتقل بشه و این گرما در بدن به تعادل برسه و قسمت‌های دیگه بدن رو هم گرم بکنه. به این شکل کاربرد بعدی خون در ایمنی بدنه. گفته در ایمنی و دفاع در برابر عوامل خارجی نقش اساسی دارد و در هنگام خونریزی به کمک عواملی از هدر رفتن خون جلوگیری می‌کند. پس شد 2 تا کاربرد. یکی کاربرد گلبول‌های سفید و سایر پروتئین‌های دستگاه ایمنی. پس گلبول‌های سفید که سلول هستند و پروتئین‌های دستگاه ایمنی، اینا داخل خون هستند و در ایمنی از بدن و دفاع در برابر عوامل بیماریزا نقش دارن. خون ریزی هم جلوتر بهش میرسیم، در مورد فرآیند لخته شدن خونه. گفته در هنگام خونریزی به کمک عواملی از هدر رفتن خون جلوگیری میکند. پس این موارد رو در اینجا علامت بزنید، کاربردهای خون، و شماره گذاری کنید. پس کاربرد اولش شد انتقال. حالا انتقال چی؟ مواد مغذی، گازهای تنفسی یعنی اکسیژن و دی اکسید کربن، هورمون‌ها و مواد دیگر. دوم ارتباط شیمیایی بین یافته‌ها، ارتباط شیمیایی نه عصبی. سوم تنظیم دمای بدن و متعادل کردن دمای بدن. چهارم در ایمنی و دفاع در برابر عوامل بیماریزا. و پنجم هم حالا لخته شدن خون رو به عنوان یک کاربرد خون در نظر گرفته. حالا میریم سراغ ترکیبات پلاسما. خب گفتیم که یه پلاسما داریم و یک بخش یافته‌ای داریم. اول از همه پلاسما رو میشناسیم. 90% پلاسما آبه. 90% خوناب یا همون پلاسما آبه. بیش از 90%. بقیه موادش چیه؟ پروتئین ها، مواد مغذی، یون ها و مواد دفعی. این 4 گروه. به جز آب پروتئین داره، مواد مغذی داره، یون ها، مواد دفعی. این از این. حالا ما میخوایم پروتئین ها یا خوناب رو بشناسیم.
آلبومین، فیبرینوژن، گلوبولین، اینا رو میخوایم بشناسیم. آلبومین یه پروتئینیه که کاربردهای زیادی در بدن داره. حالا اینجا 2 تا کاربردشو گفته، یکی حفظ فشار اسموزی خون و دوم انتقال بعضی از داروها، یعنی پنیسیلین. یعنی آلبومین خون رو غلیظ میکنه. فهمیدید؟ آلبومین فشار اسموزی خون رو افزایش میده، باعث غلظت خون میشه که خون آب رو به خودش بکشه. یعنی آلبومین زیاد بشه غلظت خون زیاد میشه. گفته بعضی از داروها مثل پنیسیلین رو منتقل میکنه. فیبرینوژن رو جلوتر کامل میخونیم که اصلا فیبرینوژن چیه، با چه آنزیم هایی سر و کار داره در فرآیند لخته شدن خون. گفته فیبرینوژن در انعقاد خون نقش داره. حالا گلوبولین چیه؟ گلوبولین در ایمنی و مبارزه با عوامل بیماریزا اهمیت داره. حالا اینجا رو دقت کنید. گلوبولین ها انواع مختلف دارن و یک نوعش ما بهش میگیم آنتیبادی یا همون پادتن. پادتن رو سال 11 میخونید، مباحث مربوط به لنفوسیت و اینجور حرفا و دفاع اختصاصی. سایر انواع گلوبولین ها در کبد ساخته میشن. اگر فصل گوارش رو یه بار دیگه بخونید، در قسمت کبد میبینیم که کبد پروتئین هایی رو میسازه و به درون خون وارد میکنه. پس گلوبولین ها 2 تا منشأ دارن و در ایمنی و مبارزه با عوامل بیماریزا نقش دارن. اونایی که پادتن محسوب میشن توسط حالا لنفوسیت تولید میشن، اون رو جلوتر در سال آینده براتون توضیح میدیم، یعنی سال 11. اما اون سایر گلوبولین ها در کبد تولید میشن اگر فصل گوارش رو بخونید. پس شد آلبومین، فیبرینوژن و گلوبولین در اینجا نام برده شده. حالا میریم سراغ بخش یاخته ای. خب حالا یون ها رو بررسی کنیم. گفته وجود یون های پتاسیم و سدیم در خوناب اهمیت زیادی داره، چون در فعالیت های یاخته بدن نقش کلیدی دارن. سدیم و پتاسیم سال آینده میخونیم، مخصوصا در تحریک عصبی خیلی نقش دارن. حالا جلوتر براتون توضیح میدیم. میریم سراغ بخش یاخته ای. ما یک سری یاخته بنیادین داریم در مغز استخوان افراد بالغ، یاخته بنیادین که تقسیم میشن به 2 نوع یاخته بنیادی، لنفوئید و میلوئید. حالا اول تقسیم میشه 2 تا یاخته بنیادی مثل خودشو میسازه. یکی از اینا شروع میکنه به تقسیم، تبدیل میشه به یاخته بنیادی لنفوئید و میلوئید. به این شکل یاخته بنیادی لنفوئید برای ما لنفوسیت ها رو میسازه که ویژگیشو بررسی میکنیم، و یاخته بنیادی میلوئید انواع دیگه گلوبول های سفید و پلاکت ها و گوشه های قرمز. اینجا اسمشون رو بهتون میگم. ما 2 نوع لنفوسیت داریم که براتون توضیح میدیم، در سال آینده براتون توضیح میدیم نقششون چیه. جلوتر هم یه توضیح خیلی مختصری میدیم. بدون دانه است، ظاهرش سیتوپلاسمش بدون دانه است. سایر گلوبول های سفید و پلاکت ها و گوشه های قرمز توسط یاخته بنیادی میلوئید ساخته میشن. مونوسیت هم بدون دانه است. لنفوسیت و مونوسیت فاقد سیتوپلاسم دانه دار هستن، یعنی سیتوپلاسمشون صافه، دانه دار نیست. نوتروفیل و بازوفیل و اوزینوفیل سیتوپلاسمشون دانه داره و به هستهشون هم دقت میکنیم. جلوتر که میریم اینها رو خیلی قشنگ بررسی میکنیم. فقط به هسته خمیده مونوسیت دقت کنید. در اینجا یاخته بنیادی میلوئید یه سلول خیلی بزرگی رو برای ما به وجود میاره به نام مگاکاریوسیت. مگاکاریوسیت قطعه میشه و پلاکت ها رو برای ما به وجود میاره. گلوبول قرمز چگونه تشکیل میشه؟ ببینید گلوبول قرمز در این
یاخته پیشسازش اگر دقت بکنید هسته خارج میشه، هسته تجزیه نمیشه، هسته خارج میشه اگر دقت بکنید. پس این نکته رو بنویسید، هسته تجزیه نمیشود بلکه خارج میشود از سلول و به شکل دیسک مانندی در میاد و این گوشه قرمز پر از هموگلوبین میشه و در وسطش حالت مقعر پیدا میکنه. حالا ما این بخش یافته‌ای رو میخونیم. گفته بخش دوم خون شامل گوشه های قرمز، گوشه های سفید و پلاکت های همون گرده ها هستند که دو گروه اول یافته‌های خونی و گرده ها قطعاتی از یاخته ها هستند. پس در اینجا میخونیم که پلاکت ها قطعه یافته‌ای هستند، نه سلول کامل، اما زنده محسوب میشن. در یک فرد بالغ تولید یاخته های خونی و گرده در مغز قرمز استخوان انجام میشه. ما دو نوع مغز استخوان داریم، مغز زرد و مغز قرمز. تولید گوشه های قرمز در مغز قرمز استخوان صورت میگیره، نه مغز زرد. این مغز زرده، این مغز قرمزه و تولید سلول های خونی در مغزهای قرمز استخوان صورت میگیره. حالا میریم سراغ یافته‌های بنیادی مغز استخوان و تولید گوشه‌های قرمز در افراد بالغ و جنین. گفته در مغز استخوان یافته‌های بنیادی وجود دارد که با تقسیمات خود این بخش خون را تولید می‌کنند، یعنی گوشه‌های قرمز رو، یعنی کلا بخش یافته‌ای رو، هم گوشه قرمز، هم گوشه سفید و هم پلاکت. گفته البته در دوران جنینی کبد و طحال هم یاخته بنیادی داره. پس در دوران جنینی کبد و طحال هم یاخته بنیادی داره و یاخته های خونی و گرده ها هم تولید میکنه. پس در دوران جنینی یاخته های خونی و گرده ها در اندام های دیگری مثل کبد و طحال نیز ساخته میشوند. پس در دوران جنینی هم در مغز استخوان ساخته میشه و هم در کبد و طحال هم ساخته میشن، اما در افراد بالغ فقط در مغز استخوان. گفته یاخته های بنیادین مغز استخوان یاخته هایی هستند که توانایی تقسیم و تولید چند نوع یاخته را دارند. پس یاخته های بنیادی مغز استخوان میتونن تقسیم بشن و یاخته هایی رو به وجود بیارن که مثل خودشون نیستن، یعنی میتونن یاخته های متفاوت از خودشون به وجود بیارن. این نکته رو بنویسید. و در ابتدا این یاخته ها تقسیم میشن، دو نوع یاخته رو ایجاد میکنن: یاخته بنیادی لنفوئیدی که در جهت تولید لنفوسیت‌ها عمل میکنه، یاخته بنیادی میلوئیدی بقیه یاخته خونی و گرده رو تولید میکنن. اسم یاخته های خونی رو میگم: لنفوسیت‌ها، لنفوسیت بی و تی، مونوسیت، نوتروفیل، بازوفیل، اوزینوفیل، پلاکت، گوشه قرمز. اونم مگاکاریوسیته، اونم مرحله قبل از تولید گوشه قرمزه. حالا میریم سراغ گلوبول قرمز که شکلش رو در اینجا مشاهده میکنیم به این شکل. حالا این شکل یه مقداری کامپیوتریه، این با میکروسکوپ الکترونی گرفته نشده، این یک جور انیمه، مثلا با فتوشاپ درستش کرده. گفته در یافته‌های خونی قرمز یا همون گلوبول‌های قرمز، گفته در انسان بیش از 99% از یافته‌های خونی را گوشه قرمز تشکیل میدهند. پس یه بار دیگه میگم، ببینید 55% خون پلاسماست، بیش از 90% پلاسما آبه. حالا اون 45% باقی مانده که یاخته های خونیه، از اون 45% 99%ش گلوبول قرمزه که این گلوبول های قرمز هموگلوبین دارن و هموگلوبین آهن داره و آهن قرمزه، آهن 3 ظرفیتی، یعنی آهن 3 اکسید. گفته این یاخته های کروی دایره شکلن، مثل دیسک میمونن، یعنی پهنن، از دو طرف هم وسطشون مقعره. این یاخته های کروی از دو طرف حالت فرو رفته دارن، یعنی رفتن داخل. در هنگام تشکیل در مغز استخوان هسته خود رو از دست میدهن. نگفته هستشون تجزیه میشن، هستشون خارج میشه. گفته سیتوپلاسم اونا هم از هموگلوبین پر میشه و غشاشون هم از داخل آنزیم انیدراز کربونیک داره.
نسبت حجم گوشه‌های قرمز خون به حجم خون به صورت درصد بیان میشه و بهش میگن هماتوکریت. دقت کنید نسبت حجم گوشه‌های قرمز، فقط گوشه قرمز، نگفته بخش یافته‌ای، یعنی گوشه سفید نیست، پلاکت نیست، فقط گوشه قرمزه. متوجه شدید؟ پس اگر بگه نسبت حجم بخش یافته‌ای به حجم خون، این غلطه، حواستون باشه. نسبت حجم گوشه‌های قرمز، زیر گوشه قرمز خط بکشید، اینو اشتباه نگیرید. و حجم خون بهش میگن هماتوکریت، به صورت درصد بیان میشه. پس حجم گوشه قرمز تقسیم بر حجم خون ضرب در 100 به این شکل. گفته نقش اصلی گوشه‌های قرمز چیه؟ انتقال گازهای تنفسیه. خب براتون گفتیم که اکسیژن و دی اکسید کربن به وسیله هموگلوبین، اکسیژن به وسیله هموگلوبین منتقل میشه و بخش اعظم دی اکسید کربن هم بهتون گفتیم نقش آنزیم انیدراز کربونیک و سایر موارد در گفتار مربوط به انتقال گازهای تنفسی براتون توضیح دادیم. گفته متوسط عمر گوشه قرمز 120 روزه. خب اینو حفظ بکنید. تقریبا 1% از گوشه قرمز روزانه تخریب میشن و باید جایگزین بشن. گفته تخریب یافته‌های، خب پس 1% خیلی مهمه، 1% روزانه تخریب میشن که معمولا در کبد و طحال صورت میگیره. گفته و باید جایگزین بشن. گفته تخریب یافته‌های خونی قرمز آسیب دیده و مرده در طحال و کبد انجام میشه. پس این رو یه دفعه‌ای میخونیم. 1% گوشه‌های قرمز روزانه در کبد و طحال انجام میشه، یعنی تخریب میشه. اونایی که پیر هستن و به درد نمیخورن. حالا بعضیاشون هم در گذر از مویرگ‌های کوچیک تخریب میشن. بوده آهن آزاد شده در این فرایند یا در کبد ذخیره میشه یا همراه خون به مغز و استخوان میره. خب میدونید هموگلوبین آهن داره دیگه، وقتی گوشه قرمز تخریب میشه آهن آزاد میشه. گفته در ساخت دوباره گوشه قرمز مورد استفاده قرار میگیره. پس اون آهن در بدن در واقع بازیافت میشه که البته کلمه بازیافت رو استفاده نکرده. اینجا چند تا سوال پرسیده که حالا جواب میدیم. گفته به نظر شما چرا در انسان و بسیاری از پستانداران گوشه های قرمز هسته و بیشتر اندامک های خودشون رو از دست میدن تا راحت بتونن از مویرک های کوچیک عبور بکنن؟ این هم همینطور. گفته که چرا در دو طرف حالت فرو رفته دارن. این هم به همین دلیله. در واقع جواب سوال اول این میشه که بتونن در دو طرف حالت فرو رفته پیدا بکنن. سوال دوم میشه برای اینکه راحت بتونن از مویرک های کوچیک عبور بکنن. محصور بودن هموگلوبین در غشای گوشه قرمز چه اهمیتی داره؟ اگر محصور نبود داخل پلاسما اصلا پخش میشد، دیگه کارکردش رو از دست میداد. خب حالا نقش ویتامین B12 و اسید فولیک که همون ویتامین B9. ببینید فولیک اسید برای تولید گلوبول های قرمز لازمه و ویتامین B12 برای کارکرد صحیح اسید فولیک لازمه. به این شکل. پس این شد خلاصه این متن. گفته برای ساخته شدن گلوبول های قرمز در مغز و استخوان علاوه بر وجود آهن، ویتامین B12 و فولیک اسید هم لازمه. گفته فولیک اسید نوعی ویتامین از خانواده B یعنی B9، حالا اینجا نگفته B9. گفته برای تقسیم طبیعی یافته‌ها E لازمه. گفته کمبود آن باعث میشه یافته‌ها به ویژه در مغز و استخوان تکثیر نشن و گوشه قرمز تولید نشن. پس به همین دلیل گوشه قرمز کاهش پیدا میکنه. پس ما تا الان 2 تا پیشساز ساخت گلوبول های قرمز رو متوجه شدیم. یکی ویتامین B12، یکی ویتامین B9 و یکی هم خب قطعا آهن دیگه، شد 3 تا. گفته سبزیجات با برگ های تیره، خب اینا منابع فولیک اسید و آهنن. گفته سبزیجات با برگ های تیره، حبوبات، گوشت قرمز و جگر از منابع آهن و فولیک اسیدن. این شد منابع فولیک اسید. گفته کارکرد صحیح فولیک اسید به وجود ویتامین B12 وابسته است.
ببینید ویتامین های گروه B محلول در آبن و این ویتامین در غذاهای جانوری به فراوانی وجود دارد. پس بچه ها ویتامین B12 در کجا وجود داره؟ در غذاهای جانوری. حالا میریم سراغ تنظیم تولید گوشه‌های قرمز. ما گفتیم که 3 تا پیشساز لازمه: ویتامین B12، فولیک اسید و آهن. حالا این که مغز استخوان عمدن تصمیم بگیره که گوشه قرمز بسازه یا نسازه در این متن مورد بررسی قرار میگیره. کبد و کلیه ها به مغز استخوان دستور میدن و میگن تو باید این میزان گلوبول قرمز بسازی. یعنی کبد و کلیه به مغز استخوان اطلاع میدن، میگن که آقا تو باید اینقدر گوشه قرمز بسازی. الان براتون توضیح میدم. چه جوری؟ به وسیله پیک شیمیایی اریتروپویتین که یک هورمونه و هورمون هم به وسیله خون جابجا میشه. گفته اگرچه تولید گوشه‌های قرمز به وجود آهن، فولیک اسید و ویتامین B12 وابسته است، اما تنظیمش، گفته در بدن ما تنظیم میزان گوشه‌های قرمز به ترشح هورمونی به نام اریتروپویتین بستگی داره. این هورمون از کجا ترشح میشه؟ از توسط گروه ویژه‌ای از یافته‌های کلیه و کبد. گفته گروه ویژه یعنی یه سری یافته‌های خاص که این هورمون رو به درون خون ترشح میکنن، روی مغز استخوان اثر میکنه تا سرعت تولید گوشه قرمز زیاد بشه. پس در واقع اریتروپویتین سرعت تولید گوشه قرمز رو زیاد میکنه. پس اگه نباشه سرعت تولید گوشه قرمز خود به خود کم میشه، اما اریتروپویتین سرعت رو زیاد میکنه. این از این. حالا در حالت عادی این هورمون به مقدار کم ترشح میشه. چرا؟ که اون گلوبول های قرمزی که از دست میرن جایگزین بشن و کاهش معمولی تعداد گوشه قرمز جبران بشه. اما موقعی که بدن به میزان زیادی گوشه قرمز احتیاج داشته باشه، مثلا کاهش اکسیژن خون، مثلا یک فردی کوهنورد میره بالای قله یک کوهی، اکسیژن کمه، گفته این هورمون افزایش پیدا میکنه تا حالت که این حالت در کمخونی، بیماری تنفسی و قلبی، ورزش‌های طولانی یا قرار گرفتن در ارتفاعات ممکنه رخ بده. مثلا در ورزشکاران انتقال گاز تنفسی اهمیت بیشتری داره، واسه همین هورمون اریتروپویتین بیشتر ترشح میشه که تعداد گوشه قرمز افزایش پیدا بکنه. حالا میریم سراغ WBC و RBC و PLT. گفته که جواب آزمایش خون رو ممکنه دیده باشیم و 3 تا اصطلاح داخلش هست. یکی WBC یعنی White Blood Cell، تعداد گلوبول های سفیده در اون نمونه آزمایش که حالا فرستادیم آزمایشگاه. یکی RBC در اون نمونه آزمایشی یعنی Red Blood Cell یعنی گلوبول قرمز، سلول قرمز خونی. و مورد سوم PLT یعنی پلاکت ها که در فرآیند لخته شدن خون نقش دارن. اینا در واحد اندازه‌گیری میکرولیتر مشخص شدن، یعنی 1 میکرولیتر خون رو بررسی کردن، تعداد WBC، RBC و پلاکت رو مشخص کردن که در 1 میکرولیتر یعنی 1 میلیونم لیتر خون چقدر از این سلول ها وجود داره. خب معنی این موارد رو براتون گفتم. باید تعداد طبیعی هر یک از این یافته‌های خونی رو مشخص کنید که جوابش میشه این بیشتر بدانیدی که اینجاست. متاسفانه بیشتر بدانیده. خب گفته که میزان انواع لیپیدهایی که در آزمایش خون سنجیده میشود را مشخص کنید. ببینید معمولا کلسترول خون سنجیده میشه به علاوه لیپوپروتئین پرتقال و کمچهان یعنی HDL و LDL که در فصل گوارش براتون توضیح دادیم و نسبتشون. گفتیم که روزانه تقریبا 1% گوشه‌های قرمز تخریب میشن. با توجه به تعداد RBC اگر حجم کل خون ما 5 لیتر باشه، چه تعداد از این یافته‌ها تخریب میشن و باید جایگزین شود؟ خب بیایم نگاه بکنیم. خب این 1 میلی لیتره. خب 1 میلی لیتر 5 لیتر خون میشه 5000 میلی لیتر.
از طرفی 1% مهمه. پس 1% 5000 میشه 50. حالا اینجا گفته RBC 5 تا چیش ضرب داره 10 به توان 6. خب 50 ضرب داره این عدد. خب این 10 به توان 6 رو میکنیم 10 به توان 7. حالا این 5 رو ضرب در 5 میکنیم میشه 25. 25 ضرب در 10 به توان 7 یعنی 250 میلیون. خب جواب این سوال رو به دست آوردیم. حالا ویژگی های گلوبول های سفید، پلاکت ها رو جلو بررسی میکنیم. ببینید گلوبول های قرمز رو بررسی کردیم، گلوبول های سفید رو بررسی میکنیم، پلاکت ها هم صفحه بعدی. چند تا ویژگی رو اینجا بررسی میکنیم. یکی شکل هسته، یکی چند قسمتی بودن هسته، یکی ویژگی های دانه ها و منشأشون، اینا رو اینجا بررسی میکنیم. ویژگی های دیگه ای هم هستن که سال آینده بررسی میکنیم، یعنی در زیست شناسی 11، یعنی این فیلم ها که تموم شدن، فیلم های زیست شناسی 11 رو که آماده میکنم براتون توضیح میدم. مثل توانایی حرکت، توانایی دیاپدز، توانایی فاگوسیتوز، اینا رو سال آینده میخونید، یعنی در زیست 11 میخونید که براتون کامل توضیح میدم. خب میریم سراغ ویژگی های اینها و کاربرد این گلوبول های سفید در بدن. حالا این کاربردشون هم بازم سال آینده میخونید، ولی من اینجا توضیح میدم براتون یک کوچولو. نوتروفیل ها عوامل نامناسب رو میخورن، پس تعداد زیادی واکول گوارشی درشون به وجود میاد، پس بنابراین ظاهرشون دانه دار میشه. پس این دانه هایی که داخل نوتروفیل ها هستن واکول گوارشی هن. این از این. اوزینوفیل دانه های درشت دارن، اما نوتروفیل دانه های ریز داره. بهتون گفتم که نوتروفیل عوامل نامناسب رو میخوره، واسه همین دانه های ریز داره که اینا واکول گوارشی هن. اوزینوفیل و بازوفیل دانه های درشت دارن. حالا بازوفیل دانه هاش یه خورده درشتر از اوزینوفیله. بازوفیل و اوزینوفیل ترشح خیلی زیادی دارن، توانایی ترشح موادشون خیلی زیاده. حالا اینا موادی که ترشح میکنن متفاوت از همه. بازوفیل یه سری مواد ترشح میکنه، اوزینوفیل یه سری مواد دیگه ترشح میکنه. پس بازوفیل و اوزینوفیل ترشح موادشون خیلی زیاده. پس بنابراین این دانه هایی که در سیتوپلاسم اینها میبینید، اینها وزیکول های ترشحی هستن، یعنی ریزکیسه های ترشحی. اوزینوفیل ریزکیسه هایی که داره روشن هستن و بازوفیل ریزکیسه هایی که داره تیره هستند. این از این. نوتروفیل هم دانه های ریز روشن داره که اونا واکول گوارشی هن، ولی دانه های اینها وزیکول های ترشحی هن. این از این. نوتروفیل، اوزینوفیل، بازوفیل. میریم سراغ لنفوسیت. لنفوسیت ترشح خاصی نداره، فقط در هنگام نیاز تقسیم میشه و اون سلول هایی که به وجود میاره اونا ترشح دارن. حالا سال آینده براتون توضیح میدیم. و هیچ چیز خاصی هم نمیخوره، یعنی فاگوسیتوز نداره، یعنی هیچ، واسه همین سیتوپلاسم بدون دانه داره و چون تقسیم میشه هسته بزرگی داره. حالا هسته رو هم الان براتون بررسی میکنم. مونوسیت هم نه ترشح داره نه فاگوسیتوز. مونوسیت اول ماکروفاژ رو به وجود میاره. ماکروفاژ یک سری سلول های بزرگی هستن که توانایی فاگوسیتوزشون خیلی زیاده، چون حجمشون خیلی زیاده، چون خیلی بزرگ هستن، توانایی خوردن عوامل بیماریزاشون خیلی زیاده، خیلی بزرگن. ولی در این حالت که هنوز مونوسیتن، در این حالت هیچ کار خاصی انجام نمیدن، نه ترشح خاصی دارن نه فاگوسیتوز خاصی. پس به این شکلی که میبینید مونوسیت و لنفوسیت بدون دانه هستن سیتوپلاسمشون. این از این. حالا هسته ها رو بررسی میکنیم. همه گلوبول های سفید یک هسته دارن.
شاید تعجب کنید، همه گلوبول های سفید فقط یک هسته دارن. پس این جمله غلطه که بگیم مثلا اوزینوفیل 2 تا هسته داره. این غلطه. همه گلوبول های سفید یک هسته دارن، هر کدومشون یک هسته دارن. فقط نوتروفیل در اینجا هستش 3 قسمتیه، اوزینوفیل هستش 2 قسمتیه، بازوفیل هستش 2 قسمتیه و لنفوسیت و مونوسیت هم هستشون تک قسمتیه، تکیه. حالا ممکنه مونوسیت رو تعجب کنید، مونوسیت هستش خمیده است. بهتون گفتم در اینجا به هسته توجه کنید، نگاه کنید هسته خمیده است، تکیه خمیده. خب این از این. کاربرد اینا رو هم بهتون میگم. نوتروفیل یک سلول کوچیک سریعه، چون کوچیکه سریع به سرعت میتونه حرکت کنه و خودش رو سریع به عوامل بیماریزا برسونه و سریع عوامل بیماریزا رو بخوره. اما چون کوچیکه سریع هم این سیتوپلاسمش پر از دانه میشه، یعنی قدرت فاگوسیتوزش کمه. قدرت فاگوسیتوزش حالا نه اینکه کمه، یعنی کمتر از ماکروفاژه به این شکل. اوزینوفیل ترشح داره و با انگل ها مبارزه میکنه. بازوفیل رگ‌های خونی رو حالا گشاد میکنه. حالا این سال آینده میخونید. لنفوسیت ها یک بحث مفصل داره در مورد دفاع اختصاصی. مونوسیت ها به ماکروفاژ ها تبدیل میشن و ماکروفاژ ها بسیار بزرگن و چون بزرگن حرکتشون خیلی کمه و چون بزرگن خیلی زیاد میتونن فاگوسیتوز انجام بدن، یعنی خیلی زیاد میتونن عوامل نامناسب رو بخورن. این از این. قدرت فاگوسیتوز ماکروفاژ از نوتروفیل خیلی بیشتره. گوده شکل 19. بازوفیل هسته 2 قسمتی روی هم افتاده، سیتوپلاس با دانه های تیره همونطور که میبینید. اوزینوفیل هسته 2 قسمتی دمبلی، سیتوپلاس با دانه های روشن درشت. حالا گفتم بازوفیل از اوزینوفیل دانه هاش درشتره و همونطور که میبینید تعداد دانه های اوزینوفیل خیلی بیشتر از بازوفیله. نوتروفیل هسته چند قسمتی، سیتوپلاسم با دانه های روشن ریز که واکول و گوارشی هستن. مونوسیت هسته تکیه خمیده یا همون لوبیایی، سیتوپلاسم بدون دانه داره. لنفوسیت هم هسته تکیه گرد یا بیضی داره و سیتوپلاسمشون هم بدون دانه است. حالا میریم سراغ متن. گفته یافته‌های خونی سفید، گلوبولای سفید. گفته یافته‌های خونی که ضمن گردش در خون در بافت‌های مختلف در بدن پراکنده میشن، گویچه‌های سفید هستن. پس گویچه‌های سفید میتونن از رگ خونی خارج بشن و وارد بافت بشن. گفته گفته نقش اصلی آنها دفاع از بدن در برابر عوامل خارجیه. گفته این یافته‌ها هسته دارن، هر کدوم اینا فقط یه دونه هسته دارن. گفته انواع و ویژگی‌های آنها در شکل 19 خلاصه شده. حالا سال آینده اینا رو مفصل میخونید، مخصوصا لنفوسیتو. خب اینم بیشتر بدانید یه سری عدد گذاشته. خب حالا این فعالیت رو در درس آزمایشگاه داریم و گسترش خونی میتونیم تهیه بکنیم، یعنی با کمک لانست یعنی اول دست رو ضدعفونی کنیم، با کمک لانست یک قطره خون بریزیم روی لام، گسترشش بدیم، رنگامیزیش بکنیم و به وسیله میکروسکوپ یاخته ها رو مشاهده کنیم. گفته نمونه آماده میتونید برید بخرید از آزمایشگاه. خب این از این. خب اینم یه سری گلوبول قرمز هستن و رشته های فیبرین. این نمودار رو اول براتون توضیح میدم، بعد میریم سراغ متن. ببینید وقتی که خونریزی شدید رخ میده، چه اتفاقی میفته؟ فیبرینوژن های تکی تبدیل میشن به رشته های فیبرین که این رشته های فیبرین لخته رو تشکیل میده. پس در زمان تشکیل لخته خون فیبرینوژن های تکی رشته های فیبرین رو تشکیل میدن. این از این.
چه آنزیمی این فیبرینوژن های تکی رو میذاره پشت سر هم دیگه که رشته بشن؟ آنزیم ترومبین فعال. پس وقتی که آنزیم ترومبین فعال میشه، فیبرینوژن های تکی رو به رشته فیبرین تبدیل میکنه. حالا حالت غیر فعالش میشه پروترومبین. پروترومبین که فعال میشه ترومبین فعال. پس پروترومبین غیر فعاله، تبدیل میشه به ترومبین فعال. در چه زمانی؟ در زمانی که باید لخته خون تشکیل بشه. حالا آنزیم پروترومبیناز پروترومبین غیر فعال رو تبدیل میکنه به ترومبین فعال و آنزیم ترومبین فعال میاد فیبرینوژن های تکی رو تبدیل میکنه به رشته های فیبرین و رشته های فیبرین هم لخته خون تشکیل میده. در چه شرایطی آنزیم پروترومبیناز این فعالیت رو انجام میده؟ زمانی که بافت ها و پلاکت های آسیب دیده بهش خبر میدن. حالا متن رو بررسی میکنیم. زمانی که آسیب به مویرک های خونی خیلی خفیف باشه، میکروسکوپی باشه، و زمانی که خونریزی شدید باشه، میایم این گرده ها رو بررسی میکنیم. گفته گرده چیه؟ گفته گرده ها قطعات یافته‌ای بیرنگ و بدون هسته‌ای هستند. پس گرده ها هسته ندارن که درون خود دانه های زیادی دارن. پس پر از سیتوپلاسمشون پر از دانه است. از گوشه های خونی کوچیکتر هستن. داخل شکل براتون بررسی میکنیم. نگاه بکنید. این مگاکاریوسیت قطع قطع میشه. اینا پر از دانه هستن و کوچیکتر از گوشه قرمز هستن. ای بابا. گفته گرده ها در کجا تولید میشن؟ در مغز استخوان زمانی تولید میشن که یاخته های بزرگی به نام مگاکاریوسیت قطع قطع میشن و این قطعات وارد جریان خون میشن. پس اول مگاکاریوسیت اول قطع قطع میشه داخل همون قسمت مغز استخوان و بعد وارد جریان خون میشه، وارد رگای خونی میشه. مگاکاریوسیت داخل بافت مغز استخوانه. گفته درون هر یک از این قطعات دانه های کوچک پر از ترکیبات فعال وجود داره. گفته گرده ها به چند طریق از هدر رفتن خون جلوگیری میکنن. اول از همه ترک های خفیف در مویرک ها. گفته در خونریزی های محدود که دیواره رگ ها آسیب جزئی میبیند. خب ببینید لخته خون رگو میبنده. این که مدام در همه قسمت های بدن بیدلیل لخته خون ایجاد بشه به بدن آسیب میزنه. پس لخته خون تشکیل نمیشه مگر در موارد بسیار ضرور، یعنی خونریزی های شدید. گفته در آسیب های میکروسکوپی، گفته در محل آسیب گرده ها دور هم جمع میشن، به هم دیگه میچسبن، یه دونه درپوش ایجاد میکنن. این میشه آسیب دیدگی خفیف. گفته این درپوش جلوی خروج خون رو از رگ آسیب دیده میگیره وقتی که یه ترک جزئی داخل مویرگا به وجود میاد یا حتی سخرگا و سیارگای کوچیک. حالا میریم در خونریزی شدید. چه عواملی نیازه؟ گفته گرده ها در تولید لخته خون نقش اصلی رو دارن. گفته آنها با آزاد کردن مواد و با کمک پروتئین های خوناب مثل فیبرینوژن لخته خون رو ایجاد میکنن. پس فیبرینوژن یه پروتئین محلول در پلاسماس و توسط کبد تولید میشه. گفته تشکیل لخته در محل زخم جلوی خونریزی رو میگیره و فقط در موارد خیلی ضرور لخته تشکیل میشه. ویتامین کا و یون کلسیم در روند انعقاد خون و تشکیل لخته لازمه. مراحل انعقاد خون رو به کمک پلاکت‌ها و عوامل انعقادی دیگر در نمودار زیر میبینیم. خب بافت‌ها و گردهای آسیب دیده محرک ترشح آنزیم، گفته ترشح آنزیم پروترومبیناز. پس محرک ترشح آنزیم پروترومبیناز هستن. پروترومبیناز وقتی وارد خون میشه پروترومبین رو که غیر فعاله به ترومبین فعال تبدیل میکنه و ترومبین هم فیبرینوژن ها رو به رشته های فیبرین تبدیل میکنه و در نتیجه تشکیل رشته های فیبرین لخته خون تشکیل میشه. درسمون تمام شد. موفق و شاد و پیروز باشی.